ما هم عاشق بودیم. سوربون یکی از ستون‌های ادبیات معاصر تاجیک 85 ساله شد. موصوف نویسنده است که با آثار خود نثر تاجیک را به یک زینه نو برآورد. پژوهشگران او را نه تنها یک ایجادکار بلکه همچون پدیده نادر ادبی نام میبرند که با اسلوب خاصش نامور شده است. و مناسبت مولودش در اتفاق نویسندگان تاجیکستان محفل باشکوه برگزار گردید. هرچند خودی صاحب جشن بنابر وضع سلامتیش حضور نداشت، محبت دوستداران ادبیات و احترام همکسبانش در محفل احساس میشد. واقعا نویسنده حقیقی، نویسنده بسیار چهره‌دست هستند. در این محفل نه تنها زندگی نامه او بلکه تأثیر آثارش به ادبیات معاصر مورد بررسی قرار گرفت. استاد سوربون یکی از نویسنده‌های بزرگ ادبیات معاصر تاجیک هستند. واقعا اینجا اون لطفی نیست، واقعا همینطور است. سوربون و کاروان منزل به منزل می رود، در رهی هر منزل یک پاره دل می رود. سوربون هنوز در سالهای 60 به نویسندگی آغاز کرد و با نخستین مجموعه حکایه‌هایش گپ در دل به ادبیات وارد شد. با قالب شکنی‌هایش بسیار زود نام آشنا هم گشت. استاد در زمان به میدان ادبیات قدم نهادند که در چارچوب رئالیسم سوسیالیستی تالیف کردن اثرها حکم قطعی داشت و می‌بینیم که استاد از همون ابتدا سعی کردند که از همین چارچوب‌ها کنار رفتند. پیوند نسل‌ها ارج گذاشتن بر خصلت‌های حمیده انسانی و همیشه در مد اول گذاشتن آیین جوانمردی و فتوت همیشه از موضوعی محوری اصول استاد بوده است. واقعا راه ادبی سوربون هموار نبود و حتی پس از نوشتن نخستین رمانش با واکنش‌های شدید منقدان و همقلمانش روبرو گشت. همه درباره اثر استاد سوربون اکتیار می‌دونند. اولین اثر استاد سوربون سالهای 80 اول سالهای 80 به خلاف 83 این اثر چاپ شد. در همون سالها به این رمان یک حمله سر می‌شد از طرف منقدا، ادیبا و حتی این در همین اتفاق نویسنده‌ها بررسی می‌شد و نتیجه این بررسی در مجله‌ها چاپ می‌شد. فقط 2 نفر نسبت این اثر در همون زمان حاضر مثبت داشتند. یکی این حاضر پروفسور بسیار نامآشنا مطلوبه میرزایونوس در مجله دروژ و نرادوف مسکو درباره این رمان یک تقریض مثبت نوشته هستند و ادبیات شناس روانشناس بازار کلاو در یک رو میگوید که این اثر امروز بسیار تحقیق کرده است، لیکن ما حالی به قدر این اثر و به قدر این نویسنده بعدا میرسیم میگوید. یک جمله آخرش در ادبیات سنت همین خیلی است و واقعا بعد چندین سال معلوم شد که رمان اکتیار این یک رمان عادی نیست. این نقدها به کارنامه سوربون تأثیری مثبت رساند و قوی تازه‌ای بخشید که او را به یک نویسنده شناخته شده تبدیل داد. رمان و حکایه‌های سوربون یکی پس دیگر نشر می‌شدند و در ساختن جامعه آگاه نقش بارز می‌گذاشتند. سوربون میگوید که نثر اندیشه می‌نویسد و تأکید می‌کند اثری که خواننده را به فکر وادار نکند ارزش مطالعه را ندارد. اکثر قهرمان‌های آثار نویسنده هم شخصان واقعی هستند و مشکلاتی در آثارش انعکاس شده هم حقیقت روزگاری ماست. تا امروز 12 جلد کلیات سوربون به چاپ رسیده است و 2 جلد دیگرش در دست چاپ است. سوربون هنوز از قلم و کاغذ دست نکشیده است. در ماورای 85 سالگیش هم رمان نوی او دریچه دل رونمایی شد. استاد سوربون یک نویسنده بسیار با پیشه و کسب خودش صادق، فدایی. در روز جشنشون باز با یک دستاویز بسیار خوب زیبا این دریچه دل البته آثار استاد سوربون و دریچه دل استاد سوربون آثار نیست، چون گفت است که کشف نشده است. درست میگه. نمونه دیگری که از بزرگی سوربون شهادت می‌دهد این است که اثرهایش به چندین زبان ترجمه و به قول محققان بسیار خوب هم پذیرفته شده است. استاد همیشه اثرهایی نوشته است که اثرش با کتاب‌های روی میزی خوانندگان تبدیل یافتند. من ببینید که یگانه نویسنده است که اثرش نه تنها به زبان تاجیکی بلکه به زبان روسی و دیگر زبان‌ها خوب پذیرفته شده‌اند. همین وقتی رسکازش به زبان روسی چاپ شده است، نویسنده‌های همون روس منقدان روس و حکایه‌های سوربون بسیار بهای بلند دادند. نه هر نویسنده تاجیک بیرون از تاجیکستان که معروفیت پیدا می‌کند.
اگرچه آثار سوربن در زمان شوروی مورد توجه بود، اما یگان افتخارنامه هم نگرفت. خودش میگوید که هیچگاه برای گرفتن جایزه و عنوان تلاش نکرده و در هیچ منصبداری را نزده است. در سربا یگان چی نداشتن، خلا گرامات نداشتن استاد سوربن. مهمان بختی خدا رحمت کند رئیس بودن و یک پرسیدن که استاد سوربن چی دارن؟ میگن جناب یاری میپرسن خیلی چی ندارن. یگان خیلی عنوان ندارن. در یک روز حجت تاخ کردن، هم نویسنده خطی گرفتن، هم جایزه بابای رودکی گرفتن. یعنی که همین خدا همین آدم نظم میده. از اینکه تمام تلاش هیچی ندارن. یعنی آدمی آرامی انقلی. اما باور دارم که همین جایزه نوبل همین استاد سوربن میگیرن. داستان پسری خدا میگیرن. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتم من این فلک را زمیان. حالا سوربن در حلقه پیوندان دولتی پیری میراند. تا این سالهای آخر وضع سلامتی نویسنده ناخوب شد و حتی یک جراحی دل را هم پس سر کرد. هنوز سری پست و پیوسته تلاش دارد که با اندیشه تازه و نگاه عمیق به زندگی به ادبیات سهم گذارد. مهرآفرین نجیبی، آسیا پلیوس.